یکی دیگه از مباحث وابسته و خیلی مهم در زبان آلمانی آرتیکل هستش که حروف تعریف ما هستن. حالا دقیقا این حروف تعریف چی هستش؟ که Geschlecht des Namens، یعنی که جنسیت اسم هامون رو مشخص میکنه. آرتیکل مشخص میکنه که مثلا اسم هامون مذکرن، مؤنثن و یا خنثی هستن. پس در حالت نومیناتیو یا همون اسمی ما 4 تا در واقع آرتیکل داریم. آرتیکل در که برای منلیش و یا ماسکولین یا همون مذکر استفاده میشه، دی وایبلیش و یا فمینین که برای مؤنث هستش و داس که برای نویترال و یا همون خنثی هستش. و اما آرتیکل 4 که حالا اینجا نیاوردیم، یه دونه دی دیگه هم داریم که دی جمعمون هستش که نکتهشو بیان میکنیم. پس آرتیکل یا همون حروف تعریف ما میان میگن که اسم هامون چه جنسیتی دارن. برای مثال ما اینجا 2 تا مثال آوردیم از مؤنث و مذکر. برای مثال دی فراو، اسم فراو معنی خانوم هستش. فراو یعنی خانوم، مؤنثه، پس آرتیکل دی میگیره. این یکی از روش‌هایی هستش که ما میتونیم آرتیکل رو تشخیص بدیم، ولی این قانون همیشه درست نیست که حالا استثناشو میگیم. و یه مورد دیگه اشتودنتین یعنی دانشجوی خانوم. اون اینی که آخرش داره نشان دهنده مؤنث بودنشه، که به خاطر اینکه اشتودنتین مؤنثه پس آرتیکل دی میگیره، دی اشتودنتین. در مان یعنی مرد، همسر، مذکر، پس آرتیکل در میگیره. و اما در اشتودنت یعنی دانشجوی مذکر، این دیگه این آخرش نداره پس یعنی مذکره و آرتیکل در میگیره اسم اشتودنت. و اما استثنامون چیه؟ برای مثال ما گفتیم که فراو و اشتودنتین مشخصه که مؤنثن پس آرتیکل دی میگیرن، مان و اشتودنت مشخصه که مذکرن پس آرتیکل در میگیرن. یک استثنایی که ما این وسط داریم برای اسم مدشن هستش. مدشن به معنای دختر هستش، با اینکه دختر جنسیت مؤنث داره ولی در زبان آلمانی آرتیکل داس میگیره، یعنی آرتیکل خنثی. ما میگیم das Mädchen. و اما قسمت بعدی ما انواع مختلف آرتیکل داریم. bestimmte Artikel oder definite Artikel که آرتیکل های مشخص هستن که همون در، دی و داس مان و دی جمع. و یه دونه اون bestimmte و یا indefinite داریم، یعنی آرتیکل های نامشخص که آین و آینمون هستن که اینجا ما صرفشو آوردیم. خب این اون بشتیم تا آرتیکلمون اصلا چیه؟ اون بشتیم آرتیکل ما یک ترجمه میشه، یعنی به یک چیز اشاره میکنه. برای مثال اینجا مثال زدیم ein Mann، یک مرد. در مان میشه مرد، ein Mann میشه یک مرد. اینو دقت داشته باشین که آرتیکل ها فقط برای اسم ها هستن و تمام اسم های ما آرتیکل دارن. فعل ها آرتیکل ندارن، صفت ها آرتیکل ندارن، قید ها آرتیکل ندارن، فقط اسم ها هستن که آرتیکل دارن. و اما مورد بعدی آینه فراو، دقت کنید که ا گرفته اینجا. چرا؟ به خاطر اینکه اون بشتیم تا وقتی میخواد برای دی مؤنث صرف بشه باید یه دونه ا بگیره. آینه فراو یعنی یک زن. مثال بعدی ein Kind، یک بچه. das Kind میشه بچه. kind یک اسم هستش، نومن هستش، پس آرتیکل میگیره و آرتیکلش هم داس هستش، آرتیکل خنثی میگیره. و ein Kind صرف شده ی آین برای داس و یا هم حالت خنثیمون هستش. و اما مورد آخر دی منا. این دی همون دی جمعمونه. دی منا یعنی مردها. شما دقت کنید یه نکته وجود داره در زبان آلمانی، این که تمام اسمهای جمع آرتیکلشون دیه. یعنی شما هر اسمی جمعی دیدین اصلا نیاز به سرچ کردن نیست، آرتیکلش رو دی میذارین، دی جمع، دی پلورال.
و اما اینجا دی منا میشه مردها که آرتیکلش هم دی جمعه، اما ما دیگه اون بشتیم تا برای منا نداریم. چرا؟ به خاطر که گفتیم اون بشتیم تا داره به یک چیز اشاره میکنه و ما نمیتونیم بگیم یک مردها. پس این نکته در نظر داشته باشین که اون بشتیم تا برای جمع صرف نمیشه. و اما سوال رایج بین همه اینه که این همه آرتیکل رو ما چجوری حفظ کنیم. خب چند تا نکته وجود داره که ما باید در نظر بگیریم. مورد اول اینه که خب ما متوجه شدیم که تمام اسمایی که جمعن آرتیکل دی میگیرن، دی جمع، دی پلورال. و مورد بعدی به جز اون استثنای مچن که گفتیم بقیه اسمهایی که در واقعیت جنسیتشون مذکر و مؤنثه بستگی به حال جنسیتی که دارن آرتیکل در و دی میگیرن. و مورد بعدی اینه که خب یه سری از استثنا رو باید حفظ کنیم، مثلا das Kind، das Mädchen، اینا خیلی به اصطلاح منطقی نداره، پس باید حفظ بشه. و گزینه آخری که ما میتونیم خیلی ازش استفاده کنیم Endung der Namens. در این صفحه داریم Geschlecht des Namens که ما گفتیم جنسیت اسم ها و یه گشش نومس به دویتون هم اینجا داریم، یعنی که جنسیت اسم ها بر اساس معنیشون دیگه، که حالا به اصطلاح خانومن و یا مردن. و گزینه آخرمون Endung der Namens یعنی چی؟ یعنی آخر اسم ها. مورد آخری که ما میتونیم ازش بفهمیم که آرتیکل این نومنمون چیه، اون حروفیه که در آخر اسم و یا نومنمون قرار میگیره. شما دقت کنین که این موارد نیازی نیست حفظ کنین، ولی دونستنشون واجبه و به مرور که به چشم ببینین بهش عادت میکنین و خیلی راحت میتونین که اغلب آرتیکل‌ها رو بگید بدون اینکه حفظشون کنین. برای مثال اولین صفحه که داریم برای آرتیکل در هستش که اگه دقت کنین یه سری حروف اینجا واسمون آورده انت، ایش، اغ، ایست، او، اغ و لینگ. میگه که اگه اینها آخر کلماتمون و یا حالا اسممون بیاد آرتیکل اون اسم در هستش. مثال زده در اشتودنت، دانشجو، آخرش انت اومده، انت، پس آرتیکلش در هستش، مذکره، دانشجوی مرد، دانش مذکر. در تپیش، آخر اسمم ایش دارم، پس آرتیکل این کلمم دره. در تپیش به معنای فرش. و اما لینگ، فرولینگ، لیبلینگ یعنی مورد علاقه، دوست داشتنی. فرولینگ بهار، موتور، دکتر، توریست، یونالیست، کامپیوتر، دروکا. این اق خیلی کاربرد داره. هر کلمه‌ای که آخرش اق داشته باشه به جز سری استثناها آرتیکلشون در هستش. کامپیوتر، دروکا، مثل کامپیوتر، دروکا به معنای پرینتر هستش. و اما تصویر بعدی که مشخصا مربوط به آرتیکل دی هستش، من کلمه ها رو میخونم. دی کلایدونگ، لباس. دی بگروسونگ، دی فreiheit، دی freundschaft، دوستی. دی لهرین، این همون نکته که بود که گفتیم این آخر نشان دهنده مؤنث بودن اون اسمه. دی لهرین میشه معلم خانوم. دی اشتودنتین، دانشجوی خانوم. دی بکرای به معنی نونوایی، آخرش ای داره، پس آرتیکلش دی هستش، دی بکرای. دی انتلیگنز، دی شوله، دی فراگه، دی مینوته، این هم خیلی کاربرد داره. اسمهایی که آخرشون ای دارن اکثرا آرتیکلشون دی هستش. و اما اسلاید آخر که آرتیکل داس هستش، مثل das Datum، das Praktikum، das Parlament، das Auto، das Kino، das Erlebnis، das Eigentum، das Tischlein، das Bäumchen. اینا همه مشخصه آرتیکل داس هستن. و همونطور که گفتیم شما از این راه ها میتونین که آرتیکل ها رو تشخیص بدین، ولی ما بقیه آرتیکل ها حفظی هستش.
دقت کنین این آرتیکل هایی که گفتیم در، دی و داس در حالت نومیناتیو و یا اسمی ما هستن. آرتیکل های ما در حالت آکوزاتیو و داتیو تغییر میکنه که ما جدولش رو اینستاگراممون قرار دادیم. در درس های بعدی حتما به آکوزاتیو و داتیو ما اشاره میکنیم. یکی از برنامه هایی که در مبحث آرتیکل میتونه خیلی بهتون کمک کنه برنامه در دی داس هستش که کافیه که شما اسمتون رو سرچ بکنید و اون آرتیکلش رو براتون میاره.